بی تو مهتاب شبی باز از آن کوچه گذشتم. و این منم زنی تنها در آستانه فصلی سرد، دهان گلخانه فکر است. به کجا چنین شتابان گمن از Ejder baba kendin günü batanda, uşakların şamın giyip yatanda. آن که بر در می کوبد شباهنگام، به کشتن چراغ آمده است. نور را در پستوی خانه ای گل سرخی که در پاییز می پوسی، بوی باران بهاری کو تا تو را گاهی قفسی می سازم با رنگ، می فروشم به شما تا به آواز شقایق که در آن زندانی است دل تنهاییتان تازه شود. یه شعری بخون که خیلی دوست داری، یعنی این همه شاعری که تو ادبیات فارسی هست کدومش هست کننش بزنی؟ آره من یه شعری که خیلی از دورانی که بیشتر به شکل موسیقی پخش شد ولی از دورانی که پخش شد خیلی دوستش داشتم و همیشه با خودم زمزمه‌اش می‌کردم و میخونم، از آقای شاهین نجفی خیلی این شعر دوست دارم. میگه شاه کلام مشتری شد، مشتوا نکن که اشتباه راه خار الرسال ته، باقی باغ کبیر مشتری شد. مغزهای استجاری اختناق ابتذال، خم له تا خرطلاق، هم له به باطلا، حمله عامله عامل سل عامل سل. فاصله بگیر فاصله. فاتحه بمیر قاصد مرگ حظ وافیه، خط رفت مار غاشیه، خراج خواجه واردات داره، دار تاج تاجدار ماست. آیا خدا طولانی تره ولی در همین حد یه شعری که خیلی دوست داری و همیشه باته اونو بخون. بی تو مهتاب شبی از بی تو مهتاب شما اولین بار نکنی دیگر از اون کوچه گذرم، بی تو اما به چه حالی من از آن کوچه گذشتم. اندک اندک جمع مستان میرسند، اندک اندک جمع مستان میرسند، اندک اندک جمع مستان میرسند، اندک اندک می پرستان میرسند، دل نوازان ناز نازان در رهند. بیا کنارم سر به ناز بیتا، بیا کنارم زیر تاق مهدا، آتش ببازیم برسیم دریا، غزل برقصیم تا طلوع فردا. بیا کنارم ساقه بهاره، فرش قلب لک ستاره، خمار شعرم میشکنه پیش تو، عجب شرابی نفس تو داره. گل بهارم در انتظارم، میخونم بیا کنارم.
بدم آسمان بار امانت نتوانست کشید، قرعه کار به نام من دیوانه زدم. 3 2 1 دیدی که عاقبت فرهاد با آن همه شیرین کاری خویش شد به خواب عدم از تلخی افسانه. کشتی ما در شط شراب انداز، خروش و ولوله در جان شیخ و شاب آهای آهای چادر سیاه، رب بر رب دلم میاد، سردن نرو باران میاد، خوشت بیا خوشت نیا، عشق غم چشت بیا، داشت کوچیکت باشد بیا، تو اصلی تن منی. من محمدم، ساکن تهران، اصالتا ترک تبریز، احل، شهرستان احل، قرداغ. یه شعر ترکی هم برای شما میخونم. میگه سینه bir دشت مغاندır، سینه bir دشت مغاندır، kuzuyan ya ne yatım، benim ağlar gözümü orada araz eylemsen. تقدیم به همه مردم ایران به خصوص آذریان.